خب به نام خدا عرض کنم خدمتتون که امروز میخوایم راجع به در واقع من سفر رو شیر نکردم نه امروز میخوایم راجع به این کنترل بهینه و کاربرداش در PD صحبت کنیم. عرض کنم خدمتتون که قبل از اینکه من اصلا ورود کنم به مثال PD و ببینیم چجوری میشه برخورد کرد، یه صورتبندی کلی در واقع از مسائل کنترل بهینه میگیم با اون آشناییتی که تا الان در واقع با سیستم‌های دینامیکی و اینا پیدا کردیم. یه صورت کلی مسئله کنترل بهینه میتونید اینجوری مدلش کنید که شما همیشه یک تابع هزینه‌ای به شما دادن که این تابع هزینه به 2 تا پارامتر ربط داره. من اصولا یه پارامتر هم پارامتر حالت سیستمه، یه پارامتر هم پارامتر کنترلتونه و قراره که یه قیدی دارید. قیدتون اینی که بین y و u یک رابطه‌ای برقراره که من با g y و u مساوی 0 نشونش میدم و حالا u هم میتونه از یک مثلا مجموعه خاصی بیاد که روی u هم جداگونه قیدی گذاشته باشیم. این رو اگر بخوام خیلی کلی بهش نگاه کنم، فضاهایی که مثلا دارم، ببینید این فانکشن حالت سیستمم y باید از یه فضایی میاد، مثلا حالا اسمشو میذاریم y بزرگ، یه فضای باناخ مثلا میگیریم. کنترل u هم از یک فضای u داریم انتخابش میکنیم. این نگاشته g مپ میشه به یک فضای برداری دیگه به اسم z. اینا همه 3 تا فضای برداری هستند که هر چیزی میتونن باشن، بسته به اینکه چی تعریفشون کنید و مسئله‌تون چی باشه میتونن از روی مسئله در واقع شما باید تعریف کنید. پس و همینطور J قاعدتاً باید این هم از Y ضرب در U تعریف شه، ولی چون مینیمم میگیریم این سمتش حتما به R میره. پس تابع هزینه‌ای داریم که از Y ضرب در U به R تعریف شده و یه تابعی داریم که داره رابطه‌ای بین کنترل و استیت رو بیان میکنه. میگه که این فانکشن G میگه بین y و u به اینور به یک فضای دیگه میره. پس y, u و z فضاهای برداری دلخواه هستن که در هر مسئله کنترل بهینه در واقع با توجه به خود فیزیک مسئله تعریف میشه. توجه به فیزیک مسئله تعریف میشه. یک مثلا توی اون حالتهای قبلی که ما کار میکردیم، این y در واقع همون مثلا x دات مساوی f t و x و u بود. مثلا شما در کاربردهای جلسات قبل شما یه سیستم دینامیکی داشتید x دات مساوی f t x و u با شرط اولیه مثلا xt xf مساوی xf. این xt داره در واقع حالت سیستم شما رو بیان میکنه و u کنترلتونه. پس عملا بین g y و u من اگه بخوام بگم، یعنی فضایی که باید تعریف کنم اینه xt در واقع که متناظر آن شما y رو تعریف میکنید در واقع تمام خمهای هموار مثلا سیوان T0 تا یک TFی مثلا. خب و U تون میتونه حالا بسته به اینکه چی باشه، این میتونه مثلا توابع کراندار بین یا توابع پیوسته یا حالا بگیریم کراندار صرفا ال بی نهایت T0 و TF باشه مثلا. خب فضای برداری U تون این میشه، فضای Y تون این میشه. اون موقع رابطه G و Y U که می‌نویسید، G و Y U شما میشه Y دات در واقع منهای F T Y و U، حالا یا G همون X و U بذارم دیگه. این خب X دات منهای F T X و U این تو چه فضایی داره میره؟ این دوره داره خودش مپ میشه به مثلا
حالا یه بار ازش تو مشتق گرفتیم میگیم توابع پیوسته مثلا. حالا اگر بخواید فضاتون اجازه بدید قطعه هموار باشه، خب این برم دوباره تغییر میکنه. پس عملا G از Y ضربه در U داره تعریف میشه به Z که Z میشه توابع پیوسته بین T0 و T. این یه مدل کلی داره به همون بیان میکنه که اگر من بتونم یک یعنی یه قالب حل برای این تیپ مسائل بدم، این دیگه حالا بسته به اینکه شما رابطه بین کنترل و استیتتون از یه اودی بیاد، پی دی بیاد یا هر فانکشن دیگه ای بیاد، داره در واقع میتونه مثلا مطرح بشه و حل بشه دیگه. خب. یه حالت خیلی ساده این فعلا صرفا اگه بخوام نگاه کنم تو قدم اول، حالتیه که این در واقع مپ کنترل استیت، اونی که کنترل رو با استیت داره به هم متناظر میکنه، یک نگاشت خطی باشه. حالت خطی در واقع مثلا من فرض میکنم J Y و U هستش A Y منهای B U. A و B دو تا عملگر خطی هست. A از مثلا فضای Y به Z و B هم از U به Z دو نگاشت خطی هست. خب حالا اگر مثلا سیستم شما اینجا توی همین مثال F‌تون حالا اینجا یه نگاشت غیر خطیه، مثلا اگر اینجا یه سیستم خطی داشتید AX به اضافه BU، مثلا A یه ماتریس بود، B هم یک ماتریس بود، اون موقع نگاشتی که اینجا شما دارید تعریف میکنید عملا نگاشتیه که یه جورایی اون جواب معادل دیفرانسیل رو بهتون میده. یعنی A خودش ببینید به عنوان مثال اگر حالا اینجا A و اینا با ماتریس ممکنه قاطی بشه، من بذارید با یه نوتیشن دیگه ای بذارم. مثلا اگر A با A کوچیک میذارم ماتریس، ولی A منظورم ماتریسه، به اضافه BU که حالا A ماتریس N در N و B ماتریس N در M. خب در حقیقت البته این به این فرم عملا اینم خطی میشه، ولی کن A و B در واقع داره به شما جواب این معادله دیفرانسیل رو میده دیگه یه جورایی. ما گفتیم نه A مون میشه در واقع قراره که در رابطه J Y و U اینجا میشه J X و U مساوی X دات منهای AX به اضافه BU. آره A میشه در واقع این که AX رو میبره به X دات، یه نگاشتی هست از C1 به C0 که AX میشه X دات و B هم یک نگاشتی هست از U که گفتیمش LB نهایت به مثلا، یا اینجا من باید X دات منهای AX میذاشتم بهتر بود، X رو جدا کنم، اینم منهای بیو، اینم به فضای توابع. البته اینجا باید LB نهایت، من Z رو اینجا گفتم توابع پیوسته شد، جالب نمیشه، حالا میتونم این رو هم پیوسته بگیرم که دقیقا همون رو بده، خیلی مهم نیست، حالا داریم مثال میزنیم. این B هم میشه BU مساوی BU مثلا. خب که B و A کوچیک هم میتونن تابعی از T باشن دیگه. ولی به هر حال منظوری که یک نگاشتی دارید شما از یه فضایی به یک فضای برداری دیگه که داره تعریف میکنه رابطه بین Y و U رو، حالا این تساویش. اگر A وارون پذیر باشه، نگاشت A اگر A از Y به Z وارون پذیر باشه،
خب انگاه شما همیشه میتونید یک نگاشت کنترل تو استیت داشته باشید، یعنی به طور مستقیم استیتتون رو، حالت سیستم رو به عنوان تابعی از کنترل بنویسید. میتوان حالت سیستم را بر حسب کنترل به صورت دقیق بیان کرد. یعنی یه جاهایی شما وقتی می‌نویسید جی مساوی صفر، یه رابطه ایمپلیسیت بین وای و یو هست، یعنی وای رو به صورت ایمپلیسیت میتونید به شکل یو طراحی کنید. ولی اگر ای وارون پذیر باشه تو حالت خطی، خب خیلی ساده وای میشه ای وارون بی یو دیگه. خب و این یک نگاشتی داره بهتون میده از در واقع فضای برداری یو به فضای برداری وای. این از یو تعریف میشه به وای و اون موقع تابع هزینه رو میتونید خیلی سادهش کنید. در این صورت تابع هزینه به صورت زیر ساده میشه. شما یک جی وای و یو داشتید و این جی وای و یو رو میتونید بنویسیدش جی ای وارون بی یو و یو و اسم این رو من میذارم اف یو. و اون موقع مسئله بهینه‌سازی شما تبدیل میشه به این که مینیموم اف رو پیدا کنید روی یو هایی که در واقع اینجا یه ذره جاش بده اون صفحه می‌نویسن. در این حالت مسئله کنترل بهینه به مسئله بهینه‌سازی FAU مینیموم FAU وقتی یو توی مجموعه ادمیسیبلتون هست، یک مجموعه حالا با یک قیدی روش هست، تبدیل میشه. و خب شما میدونید که البته شرط این رو دیگه قبلا صحبت کرده بودیم. حالا اگر F یعنی یک نگاشت C1 باشه به اصطلاح، الان F از U تعریف شده، فضای برداری U به R. اگر نگاشت F از U به R، این U اینجوری بود، U به R C1 باشه، یک نگاشت C1 باشد، خب شرط بهینه‌سازی شما اینه که شرط لازمه در واقع مرتبه اول این همین چیزایی که قبلا دیدیم. قبلا فقط بحثش این بود که این یو بعدش متناهی بود و همونجا هم اشاره کردم که هیچ لزومی نداره که بعد فضای برداریتون متناهی باشه، بعد فضاتون میتونه نامتناهی باشه. خب شرط لازم مرتبه اول اینجا این میشه که شرط لازم مرتبه اول بهینه‌سازی این است که یو بار جواب مسئله بالاست، که اگر یو بار جواب مسئله بالا باشه شرط لازمه دیگه. اونگاه در حقیقت نکته این بود که راستاهای کاهشی، یعنی یک شما متناظر این مجموعه یو ادمیسیبل یک راستاهای شدنی تعریف می‌کردیم، فیزیبل کون تعریف می‌کردیم و می‌گفتیم که F باید در راستاهای اون فیزیبل کون یو بار در حقیقت همش کاهشی باشه. خب و به عبارت دیگه این میشد گرادیان، حالا یا مشتق، حالا من اگر اینو هیلبرتی نگاه کنم، گرادیان F در یو بار این توی فیزیبل کون یو بار ادجوینتش باشه، این در واقع دوال کون این باشه. این تعریف ها رو فقط یه بار دیگه یادآوری کنم. این تعریفش این بود که یعنی ویایی که توی یو پریمن دوال یوان به طوری که اثر اینو بذارید F بذارم، وی رو بذارم برای یو، اثر F روی وی
مثبت برای هر وی که توی فیزیبل کون باشه. خب و فیزیبل کون هم تعریفش این بود که در واقع ویایی توی یو که شما اگر در راستای وی شروع کنید حرکت کردن میافتید توی مجموعتون که وجود داره یک تتای مثبتی که یو بار به اضافه تتا وی عضو مجموعه است برای اینجا بذارم اپسیلون برای هر اپسیلون کوچکتر از تتا. بله بله گفتم دیگه اگر جی خطی باشه و آ وارون پذیر باشه. من فعلا حالا میگم مثالی که از پی دی ها میخوام بزنم این ویژگی این دوتا ویژگی رو داره فعلا تو قدم. بعداً مدل‌های غیر خطی هم صحبتشو خواهیم کرد در جلسات آینده. آره حالا بذار اینو بگم بعد مثالی که میزنم میگم دقیقاً چیه، ولی فعلا آره یک فانکشن در واقع فانکشنی که کنترل استیت رو بهم ربط میده کاملا خطیه و این این فانکشن A تون هم اینجا این اینورتیبل. من روی دقت کنید روی A و B هیچ شرط پیوستگی نذاشتم، صرفا اینا رو یک نگاشته خطی دارم نگاه میکنم. فقط A وارون میخوام وارون پذیرم باشه به معنای این که به عنوان یک نگاشت خطی وارون پذیر باشه که اینو وای رو بتونم به این صورت بنویسمش. خب پس اگر فیزیبل کون رو اینجوری بدونم این میشه با این تعریفش کنم در واقع شرط لازم اینو قبلا گفته بودیم ولی خب تو بعد متناهی بود. همونجا من اشاره کردم که این بعد متناهی خیلی راحت منتقل میشن به بعد عملا. حالا این حالت سادهش اینه، اگر خیلی هم پیچیده است حالا خیلی بهش نگران نباشید. در حالتی که یو ادمیسیبلتون محدب باشه معادل است با اینکه ما عموما یعنی این قیدایی که روی یو میذاریم تبدیل میکنه به اینکه این شرط محدب داره. برای این اصولا با این شرط کار میکنیم که اف پریم حالا یو بار یا همون حالا اینجا من گرادیان نوشتم اف پریم بذارم چون ممکنه یو فضای هیلبرت نباشه که گرادیان تعریف بشه. اف پریم یو بار اثرش روی یو منهای یو بار بزرگتر از صفر به ازای هر یو توی مجموعه شدنیتون. این عملا داره بهتون میگه که هیچ چیز خاصی نداره این شرط. میگه که اگر توی یو بار شما مینیمم رو گرفته باشید در هر راستایی شروع کنید حرکت کردن تو مجموعه چون محدبه این یو منهای یو بار توی مجموعه است و این میگه که این باید مثبت باشه. این دقیقا همینه. میگه هر مجموعه هر راستای وی که شما توش حرکت کنید فیزیبل کن برید توی مجموعه شدنیتون تو اون راسته باید مقدار اف افزایش پیدا کنه دیگه. اینجا کاش اینو اف نمیذاشتم این اف اینجا با اون اف قاطی نشه ببخشید. این مثلا نوتیشن دیگه به کار ببرم الایی که اینطوری هست. خب برای میگه این اف پریم این ویژگی رو داره، یعنی شما عملا اف پریم رو هر یه عضوی از اینه یعنی هر راستای شدنی که بگیرید اف پریم روش مثبت میشه، در اون راستا مثبت میشه، معنیش اینه که اف تو اون راستا افزایشی. خب پس یعنی یو بار قراره که مینیمم باشه دیگه. این شرط خب شرط مهمیه، اصولا هم مجموعه محدبن و این رابطه رو خیلی راحت داریم و میتونیم با همین کار کنیم و با همین هم کار خواهیم کرد. خب سوالی ببینید وقتی که شما فضای یعنی برد بی‌نهایت کار میکنید معنی مشتق و اینا که همیشه معنی داره. وقتی گرادیان میذارید گرادیان یعنی یه برداری که مشتق رو داره ترسیم میکنه و اون برداره از جنس خود فضاست، یعنی
در صورتی که فضاتون هیلبرت باشه میتونید یک برداری بگید که یعنی این معنی رو بهتون بده، بگید اف پریم همیشه معنی داره در راستای وی یعنی چی. خب اون وقتی که بتونید به شکل یک برداری اینو بنویسید، حالا یو بارم لزوما نیست، ضرب داخلی، این ضرب داخلی یو باشه، این بهش میگیم گرادیان، این تعریف گرادیانه دیگه. خب ولی خب این وقتی میتونید اینجا بنویسید که ضرب داخلی داشته باشید فضا هیلبرت باشه. ولی اگه فضاتون هیلبرت، چون حالا من خیلی کلی دارم نگاه میکنم یو رو لزومی نمیبینم که هیلبرت بگیرم، همین مشتق خودش رو به عنوان یک تابعک خطی روی فضای یو نگاه، فضای برداری یو نگاه میکنم، یا عضوی تو فضای دوالش دارم نگاه میکنم میگیرمش، صرفا اینو به عنوان یک عملگر خطی نگاه میکنم که تو راستاهای یو، راستاهایی که عضو این فضای برداری هم داره تعریف میشه دیگه. خب حالا به این شرط رو ببینید چه معنی میده برای f چی بود تعریفش، اینجا تعریف کردیم f رو، بریم f پریم رو حساب کنیم. به کمک همین قاعده زنجیری میتونید شما f پریم رو تعریفش رو پیدا کنید. خب f پریم یو در واقع، ببین یه بار دیگه بس بنویسم من تعریف f رو، f بود j آوارون بی یو بعد اف پریم یو در حقیقت میشه مشتق جی نسبت به وای در حالا همون نقطه‌ای که داریم روش بحث میکنیم، خیلی حالا همین این نقطه اثرش روی آوارون این مشتق رو اگر در راستای مثلا وی نگاه کنم بهش، خب این میشه اثرش روی آوارون بی وی که این یه پیرینگ در واقع مشتق در واقع بین فضای وای پریم و وای داره بهتون میده. جی، ببینید جی از وای ضربه در یو تعریف شده بود به زد. برای شما وقتی در راستای وای مشتق میگیرید، مشتقتون خود عملگر مشتق یه چیزی میره تو فضای دوگان وای و آوارون بی وی یه چیزی خواهد بود توی وای و این داره اثرش رو اون میگه. این همینجا چین رول طبیعیه، مشتق گیری به اضافه یه مشتق جی نسبت به یو که این میشه دوباره مشتق جی نسبت به یو ضرب در خب تو همون راستای وی که این یک دوگانی بین یو پریم و یو خواهد بود. خب که عملا حالا اثر مشتق اف پریم خود و اون شرط لازمتون به شما میگه که در حقیقت شرط لازم، من برای اینکه شرط لازم رو اعمال کنم اینجا یک در حقیقت میتونم نگاشت A یا A وارون عملا از U داره به Y تعریف میشه. خب اگر ادجوینت اینو بگیرم که از Y پریم به U پریم تعریف میشه، درست میگم دیگه؟ نه ببخشید ای وارون خودش از یو به چیز نبود، از زد به وای بود، معذرت میخوام، اینم زد پریم تعریف شه. طبق تعریف ادجوین تعریفش چی بود؟ کلن حالا هم با همین ای وارون من تعریفش رو می‌نویسم. میگه که مثلا ای وارون زد که یه چیزی توی وای هست، اگر شما یه عنصری از یا ای وارون اینجوری مثلا ای وارون ادجوینت یه چیزی توی وای پریم، اون رو با چی نشونش بدیم؟ یه نوتیشنی که من نوتیشن کم آوردم، هم مثلا ال وای مثلا، منظورم یک فانکشنال خطی روی وای پریم، روی وای تعریف شده، اثرش رو وای بخوام ببینم این باید بره تو فضای زد پریم، پس اثر این رو باید روی یه عنصری از زد ببینم دیگه. این پیرینگ زد پریم و زد دیگه. خب
اینجوری تعریف میشه تعریف ادجوینت که شما مثل اینه که الوای رو که یک فانکشنال خطی روی وای هست یا عضوی از وای پریمه، اثرش رو روی آوارون زد ببینید. حالا من با آوارون تعریف کردم بهتر بود این مثلا در حالت کلی تعریف میکردم، ولی خب یک یادآوری از بحث آنالیز تابعی باشه اینجا. ادجوینت یه چیزی شبیه، حالا اگر کسی باهاش آشنا نیست، یه چیزی شبیه ترانه‌آده گرفتن از این ماتریسه توی فضای بعد بی‌نهایت. اگه فضاتون بعد متناهی باشه این پیرینگ ها همه مثل ضرب داخلی میشن و عملا ادجوینت مثل اینه که شما ترانه‌آده بگیرید از ماتریستون. خب این در حقیقت به من میگه که حالا نتیجهش اینه که اگر افریم یو بار رو در راستای یو منهای یو بار همین که میخوایم مثبت حساب کنیم، این برابر با دوگان در واقع این ایوارون رو بیارید سر روند وایجی. روند وایجی مشتق جی رو گرفتید نسبت به وای، پس خودش یک عنصریه توی وای پریم و این معنی داره دیگه. و این رو روی بی وی اثر کن بدید، روی وی هم که هست یو منهای یو بار، و این پیرینگ تون دفعه میشه پیرینگ زد پریم و زد. یعنی این از این تعریف دوگان ادجوینت استفاده کنیم، به اضافه اونم که خب خودش هست سر جاش. خب این چیز رو اگر این رو اسمشو من بذارم پی برای سادگی، این متغیر رو تعریف کنیم، این رو بهش میگیم در واقع متغیر الحاقیمون که خیلی شبیه به همون معادلات الحاقی که تو قبلا دیدیم و حالا من باز یعنی نشون میدم که چرا این دقیقا همونه. اگه پی رو تعریف کنم این در واقع به عنوان یه متغیر کمکی یا متغیر الحاقیمون، شرط بالا دوباره شما این تعریف ادجوینت رو برای بی هم میتونید استفاده کنید و این شرط بهتون چی میده؟ این نتیجه میده بهتون که یعنی در واقع رابطه بالا باید بی دوگان بی ضرب در پی اثرش روی یو منهای یو بار، که اینجا هم یو منهای یو بار بوده. بچه این اشتباهی تایپی منو یادآوری کنید گاهن اگر چیزی دیدید. خب بی استار پی تو کدوم فضا میفته؟ این پی خودش یه عنصریه توی فضای در حقیقت این زد پریم، این یه جایی از زد پریم داریم انتخابش میکنیم. بی خودش یه نگاشتی بود از یو به زد، برام این بی استار یه نگاشتی از زد پریم به یو پریم، پس این میره توی یو پریم و وقتی این رو میمیسید این دقیقا با این باید جمعش کنید که مثبت بشه دیگه. پس این به اضافه روند یو جی اثرش روی یو منهای یو بار باید مثبت باشه که این پیرینگ بین یو پریم و یو به ازای هر یوی توی یو ادمیسیبل شد. خب این چه معنی میده؟ این تعریف رو اگر در واقع الان دوباره با آوارون در واقع با آ استار ترکیب کنید دو طرف رو، به یه همچین خلاصه این محاسبات این میشه. شما یک به طور خلاصه به سیستم بهینگی زیر میرسید. شما متناظر اون مسئله این سیستم رو میتونید تعریف کنید که آ استار پی باشه روند وای جی، یعنی اگر آ استار را ترکیب کنم این آ استار پی میشه روند وای جی و خب ای وای مساوی بی یو هم که خب قبلا بود، همون مسئله اصلیمون بود. شرط سوممون در واقع همین چیزی که اینجا به دست آوردیم که این باید مثبت باشه که در حقیقت میگه بی استار پی به اضافه روند یو جی. این توی حالا همون شرط اولیه این بود فیزیبل کون یو بار
دوگان فیزیبل کون یو بار باشه که این آخری معادل با این که بی استار پی، البته به شرطی که اون مجموعتون محدب باشه، اثرش روی یو منهای یو بار مثبت باشه به هر یو. خب بس این در واقع اینه یه ذره بیارم اینجا که این مطلب که اینجا بشه. این معادله رو ما بهش میگیم معادله الحاقی. خیلی شبیه همون کاریه که برای توی اودیا انجام دادیم دیگه. چرا شبیه اونه؟ روش، اگر من همین بحثا رو بخوام با روش لاگرانژیان برای شما انجام بدم، تو روش لاگرانژیان چی کار میکردید؟ شما میگفتید من یک حالا در واقع عملگر لاگرانژیان میام تعریف کنم، یه متغیر اضافه میکنم به اسم متغیر حالا ضریب لاگرانژیان یا اینجا گفتیم مثلا متغیر الحاقیمون، و اینو میگیریم کاس فانکشنمون به اضافه منهای در واقع پی ضرب در رابطه ای که بین اون در واقع اون ای وای منهای بی یو. خب این پیه، ولی دقت کنید ای وای منهای بی یو توی فضای زد داره خودشو نشون میده. یعنی این تصاویر رو شما تو فضای برداری زد دارید. برای همین وقتی میخواید این ضریب لاگرانژیان بگیرید ناچاران پی رو باید از تو زد پریم انتخاب کنید که این معنا داشته باشه، یعنی ضربه یه چیز معناداری باشه. پس این عملا این میشه دوگانی زد پریم و زد و لاگرانژیان شما از فضای وای یو ضربه در زد پریم تعریف میشه به آر. و متناظرش گفتید که خب روش لاگرانژیان میگه اگر شما این کارو که بکنید میتونید این قید آوای مساوی بیو رو ریلکس کنید و اون موقع بگید که نقاط مینیموم شما معادلن با این که در این شرطهای سگانه ست کنن که یک گرادیان حالا یا مشتق وای ال نسبت به وای مساوی صفر باشه، مشتق یو نسبت به ال، البته مشتق یو بذار پی رو بنویسم، پی نسبت به ال صفر باشه در نقطه وای بار، یو بار و پی بار. و مشتق در واقع یو به جای اینکه چون روی یو همچنان یه قید اضافی دارید و اون مجموعه شدنیتون رو میگیرید، اون همون شرط کذایی رو بهتون میده که این باید توی فیزیبل یا حالا یه چیزی شبیه این دوتا دیگه، یکی از این دوتا رو باید بذارید فیزیبل، یعنی دوگان فیزیبل کون یو بار بگیرید توی این بیفته. خب معادله دوم چیزی نیست جز همین قید، یعنی معادله فضایی سیستم. وقتی نسبت به پی خطیه، وقتی نسبت به پی در واقع مشتق میگیرید، این چیزی بهتون نمیده جز اینکه آوای مساوی بی یو باشه که همون معادله در واقع حالت سیستمه. معادله اول ما بهش میگفتیم معادله الحاقی، اگر یادتون بیاد این میشه معادله الحاقی. چی میشه اینجا؟ وقتی نسبت به وای مشتق میگیرید، این دقیقاً به این مشتقتون نسبت به وای یه چیزی میره توی وای پریم دیگه، این تساوی تو وای پریم معنی داره. میگه مشتق جی نسبت به وای، مشتق اینم نسبت به وای، در حقیقت اون تیکه بی یو رو که میتونید بندازید دور، مشتق این نسبت به وای مثل این که این ادجوینت آی استار رو بذارید سر پی، خطی نسبت به وای دیگه. پس این دقیقاً بهتون همین معادله آی استار مساوی پی رو میده. آی استار پی مساوی روند وای چی؟ حتی پی بار دیگه در یه نقطه، اینا هم بار باید بذارم براش،
یو بار و پی بار. خب این معادله الحاقی بالا رو بهتون میگم. پایینم که دقیقاً مشتقه نسبت به یو چیزی نیست جز همین. این رو هم اگر حساب کنید اینم می‌بینید که دقیقاً مساوی میشه با این نسبت به یو مشتق بگید، این که میشه روند جی به یو، این یکی هم که فقط حالا این منهاش به میشه به اضافه این بی رو، این تیکه که به یو وابسته نیست مشتقش صفره، این میشه بی استار پی اثرش رو یو که پس مشتقش میشه خود نگاشت بی استار پی. پس اینم چیزی نیست جز این. خب پس من عملا حالا خیلی ساده شده و ماشینری کاری که میتونم بکنم اینه که بیام لاگرانژیان تعریف کنم و این مشتقات رو بگیرم، معادله رو به این شکل مثلا و این همین سیستمی که اینجا داشتم به دست بیارم. خب تا اینجا اگه سوالی هست بفرمایید، وگرنه میخوام الان اون پی دی رو بگم چجوری میشه کار کرد باشه. خواهش بفرمایید. عرض کنم خدمت که این یه تیکر من همجوری گفتم، ولی از الان اون یکی کتاب چیز رو دارم درس میدم، اون یکی منبع دوممون کتاب مال آقای ترولچو. آره یه تقریبا این چیز دارم اونجا گفته، یعنی پیدا میکنید خیلی یه ذره با دقت بخونید و اینا، چیز خیلی عجیب غریب نه، فقط نوتیشن هم آره حالا نمیدونم اگه جایش باز ابهام داره بگید من توضیح بدم. من یه ذره آره همین کتاب های ترولچو میتونید نگاه کنید، اونجا خیلی مقدمات و تعریف ها رو دقیق آورده. من تعریف های مشتق پذیری چی میشه و اینا رو قبلا گفتم سر کلاس، ولی کن اونجا هم دوباره اومده دقیقاً. این بحث مثلا فضای دوگان و اینا خیلی اونجا هم فکر کنم یه بحثایی داره و اینا. آره خواهش. خب عرض کنم که ببین پس الان میخوام یه کاربردی از این چی گفتم در معادلات پی دی نگاه کنم چی میشه. اگه شما هر مدل بندیتون رو دقیق درست بیان کنید، عملا این تئوری که گفتم خیلی راحت مچ میشه باهاش و به کمکش میتونید کار کنید. من یه مثال خطی، یعنی ساده ترین مثالی که میشه باهاش کار کرد و میگم، یک مثلا معادله پی دی به این شکل بیایید در نظر بگیرید، به این معادله لاپلاسیان وای مساوی بتا یو با یک باندری کاندیشنی که مثلا روی مرزم صفر باشه دیریکله باشه. این مدل رو بهش میگیم در واقع داره مدل مثل اینی که شما یه منبع گرمایی گذاشتید توی ناحیه‌ای و این بتا یو داره منبع گرماییتون رو میگه، وای دمای هر نقطه‌ای از فضا رو میگه، روی مرزم همیشه دما رو مثلا ثابت صفر نگه داشتید حالا توی حالت ثابت. بعد سیستم رفته به یه حالت تعادلی رسیده، یعنی دیگه تغییرات دمایی ندارید و این اگه سیستم به حالت تعادل برسه شما میدونید که جواب یا دمای هر نقطه‌ای از حل یک همچین پی دی به دست میاد. خب این بهش میگیم حالت مثال حالت ایستای منبع گرمایی. بتا هم یک تابعی هست، مثلا توی ال بی نهایت اومگا یک تابع کراندار میگیریم. تابع هزینه‌تون مثلا اینجوری تعریف کنید جی وای یو رو در واقع میگیرید یک دوم وای منهای وای اومگا به توان 2 نرم ال دوش در واقع به اضافه لاندا دوم نرم ال دوی مثلا. خب این داره بهتون میگه که شما عملاً
یه هزینه‌ای داره استفاده از هر کنترلی، اون هزینه رو که باید بدید، علیرغم اون دوست دارید که به یک حالت مطلوبی برسید که اسمش رو میذارم وای اندیس اومگا. این انگار حالت مطلوب سیستمه. میگه که چه کنترلی رو پیدا کنید که وای نزدیکترین فاصله رو با وای اومگا داره، حالا با یه متری که این متر L2 میذاره اینجا، و متر، حالا مترای اصولا مترایی که هیلبرتی باشن ساده ترن به این دلیل که بهتون مشتق پذیری و اینا راحت تر میشه، ولی در آخرای ترم، یعنی 2-3 جلسه آخر میگم اگر قیدایی که اینجا اگر بخواید کاست فانکشنتون مثلا ال بی نهایت هم باشه چه شکلی خواهد شده اینا. صرفا عموما چیزایی که کار میکنیم همین L2 میگیریم برای سادگی، بعد حالا خواهیم رسید به حالتهای پیچیده تر. قاعدتاً یو هم از یک مجموعه شدنی میاد که ما حالا بعداً راجع به اون بحث خواهیم کرد. پس هدف اینه که پس من یک کنترلی پیدا کنم که وای تا اونجای ممکن به وای اندیس اومگا نزدیک باشه. خب اولین سوالی که من باید بهش جواب بدم این که این رابطه یعنی چی و چه ارتباطی بین کنترل و حالت سیستم برقراره. پس قبل از هر چیزی باید من یک تعبیری از جواب این پی دی داشته باشم. معنی در واقع این پی دی بالا در واقع وای رو ما بهش میگیم یک جواب، وای را جواب ضعیف این معادله گوییم هرگاه این اتفاق بیفته، یعنی شما دو طرف رو ضرب در یک فانکشن مثلا همواری بکنید و انتگرال بگیرید ازش، که این دومی رو میتونید انتگرال جزء به جزء یا حالا قضیه دیورژانس به اصطلاح یا گرین یا هر چیز دیگه استفاده کنید، به یک همچین رابطه‌ای میرسید چون شرط مرزی وای مساوی صفر هم دارید. این به ازای هر تابع همواری که رو مرز صفر باشه. من این رو برای اینکه معنی کنم میگم که این جواب ضعیف این معادله است به شرطی که یه همچین رابطه‌ای به ازای هر فی تو این فضا داشته باشه. این رو برای اینکه در واقع یه تخمین خوبی از نرم جوابم بتونم داشته باشم، مثلا خب انتظار دارم که بتونم مثلا به جای فای بذارم اگر وای اینور گرادیان وای به توان 2 میده، اینور یه چیزی بر حسب خود وای به دست میاره، تخمینایی از جواب میتونم پیدا کنم. برای همین فضایی که جواب رو ما بهش میگیم متعلقه و وجود داره توش یه جوری بستار گرفتن از این فضاست، ولی نسبت به نرمی که در واقع از گرادیان فانکشن میاد. خب پس این فضا رو تعریف میکنیم در واقع فضای سوبولوف. فضای سوبولوف H1 H1 اومگا بستار در واقع C0 اومگا نسبت به نرم این میگیرم. این نرمم باش حالا نرم اندیس H1 نشونش میدم. خب در حقیقت حالا خیلی توی جزئیات من نمیخوام برم، ولی کن شما میتونید ببینید که این H1 یه فضایی بزرگتر از فضای L2 از توابعی که توان دوشون انتگرال پذیره. خب میتوان دید که H1 در واقع میشینه به طور به اصطلاح به طور پیوسته تو L2 اومگا و تخمین زیر برقرار است. یعنی شما عملا این داریم بهتون میگه چی؟ داریم میگه نرم L2 گرادیان فای رو حساب کردید دیگه. اگر یه فانکشنی تو این داشته باشید
نرم H1 صفرتون کوچکتر مساوی نرم L2 خود فانکشنتون خواهد بود و این داشت اشتباه کردم، برعکس نوشتم. نرم L2 این کوچکتر مساوی C تا نرم H1 صفر اینه که اینم نرم گرادیان نرم L2 گرادیان. خب و آره چیزی که شما میتونید بگید عملا، یعنی در واقع چیزی که تئوری PD به شما میگه که یه جورایی در واقع H1 داره چه فضایی، سوبولوف چه فضایی رو تعبیر میکنه، میگه فضایی که عملا فانکشن های شما گرادیانشون هم کماکان چیزن انتگرال پذیرن. این میگه خود L2 پس توابعی خواهند بود که تو L2 هن به علاوه گرادیانشون هم تو L2. یعنی عملا من H1 حالا یه ویژگی دیگه هم داره که این اندیس صفر که میذاریم به این دلیل که ما بستاری که میگیریم و فانکشنایی که رو مرز صفرن توابع رو مرز هم کماکان یه جورایی شهودی صفرن. حالا به طور خیلی نادقیق و شهودی، به طور شهودی H1 صفر شامل در واقع اینطوری میتونم بگم H1 صفر اومگا هستش فانکشنایی توی L2 اومگا که گرادیان یو هم تو L2 اومگاست و یو روی مرز صفره. اینا رو تو اون کتاب در واقع ترولچ اگر بخونید دقیق توضیح داده، من دیگه خیلی دقیق نمیخوام واردش بشم یعنی روی اینا وقت صرف کنم، بیشتر رو قسمت کنترلش میخوام تمرکز داشته باشیم تا PD. خب حالا فانکشنی که من اینجا دارم چیه؟ ببین فانکشنی که دارم آوای مساوی VU عملا اینجا داره دیده میشه دیگه. آ رو باید چی تعریف کنم؟ آ رو باید تعریف کنم این در حقیقت منهای لاپلاس وای، بی هم میشه بتا ضربه در یو. خب پس ببینید و سوالی که مطرح میشه اینه که این تساوی تو کجا داره برقرار میشه. یعنی این تساوی شما اونجا ما گفتیم که آوای مساوی بی یو رو وقتی نگاه میکنید باید توی یک فضای زد در حقیقت بهش نگاه کنید، یک فضای برداری دیگه. ولی که شما اینجا باید این سوال جواب بدید که وقتی از یک فانکشنی نسبت توی H1 صفر، چون جواب رو داریم توی H1 صفر بهش نگاه میکنیم، دو بار مشتق میگیرید، لاپلاسیانش رو میگیرید، تو چه فضایی میفته؟ اون فضا در حقیقت دوگان H1 صفر خواهد بود. در واقع دوگان گرفتن این هم توی آنالیز تابعی میشه دید مثل برعکس در واقع یه جوری ببین چون وقتی میخوای بگی H1 صفره میگید که گرادیانش توی L2 باشه. دوگان گرفتن مثل برعکسه، میگی که اگر ازش انتگرال بگیرید انگار این توی L2 بیفته. خب پس دوگان این فضا رو با H منهای 1 نشان میدهیم و این رو به عنوان یک فکت قبول میکنیم. میدانیم که عملگر A مساوی منهای لاپلاسیان از H1 صفر میره به H منهای 1 و این عملگر وارون پذیره و وارونش پیوسته است، خودش پیوسته نیست. اصولا عملگر مشتق عملگر پیوسته ای نیست، ولی که عملگر معکوسش که میشه انتگرال، یه جورایی انتگرال گرفتن، اونا پیوسته میشن. پس A از H1 به H0 تعریف میشه، خوش تعریف است و A وارون عملگر خطی پیوسته است.
و این یعنی چی اولا وارون پذیریش؟ یعنی شما وقتی میگید معادله ay مساوی، حالا v بذارم که اون بتا یو قاطی نشه، ay مساوی v رو میخواید حل کنید، خب این میگه که اگر وارون پذیره یعنی یک وای یکتایی وجود داره توی فضای h1 که منهای لاپلاسیانش میشه دقیقاً v و در ضمن این وای چون روی h1 یعنی وایتون رو مرز صفره. عملا من این شرط رو مرز صفر بودن رو برداشتم با این اندیس صفر اینجا جایگزین کردم. پس وقتی یه چیزی میگم توی h1 عملا اون شرط مرزی صفر رو داره. پس وارون پذیر یعنی که اگر ay معادله وارون پذیری یعنی معادله این جواب یکتا دارد که جواب یکتاش هم اینه دیگه، یکتای وای مساوی ای وارون وی دارد و وقتی میگید ای وارون پیوسته است و پیوستگی یعنی نرم وای، نرم یعنی پیوستگی یعنی نرم این کوچکتر از یه مضربی از نرم وی باشه دیگه و نرم ای وارون وی یعنی نرم h1 این کوچکتر از یک کانستانتی ضرب در نرم وی باشه که این نرم وی نرم h منهای یکش. این تئوری PD1 البته احتیاج به اثبات داره که چرا A وارون پذیره و وارونش هم پیوسته است. من به عنوان یک قضیه فقط صرفا ازش قبول میکنیم و رد میشیم. پس یک عملگر منهای لاپلاسیان اگر بگیرم از h1 به h منهای 1 میره، تصویرش یک عملگر در واقع 1 به 1 و پوشاست، وارون به شما میده، وارونش پیوسته است هرچند خود A پیوسته نیست. خب بفرمایید. پیوستگی رو هم مشتق پذیری و اینا میخواید بگید، به پیوستگی نیاز دارید. شما اگر مثلا ادجوینت یک عملگر رو میخواید تعریف کنید پیوستگی رو لازم دارید. برای من با ادجوینت A وارون کار میکردم، دقت کنید، نه با ادجوینت A. خب حالا ببینید فضاهامون مشخص میشه دیگه من چی میخوام تعریف کنم. پس ببینید A دقیقاً یعنی در واقع G Y و U که باید تعریف کنیم هستش A Y منهای B U. این در حقیقت از فضای H1 باید تعریف بشه ضرب در کنترل U مون که میتونه حالا کنترل L2 باشه مثلا، ولی تصویر این میره به کجا؟ میره به h منهای 1 و این تساوی، این مساوی صفر تو h منهای 1 قراره که برقرار بشه. پس که B از کجا پس داریم تعریف میکنیم؟ B رو دقت کنیم، B هم باید یک نگاشتی باشه از L2 به h منهای 1 که B U رو میبره به بتا ضرب در U. وقتی U تو L2 باشه بتا هم تو LB نهایت، این به هر حال حاصلش باز کماکان تو L2 و این L2 زیر مجموعه از H منهای 1 هست دیگه. میتونید اثرش رو روی اعضای H1 نگاه کنید به عنوان دوال H1. خب من قبل از اینکه برم اون فضاها مشخص شد دیگه، بذار این فضاها رو داشتم مشخص می‌کردم. می‌خواستم قبل از اینکه کاری انجام بدم این U اینم Z، احتیاج دارم به این که ادجوینت A وارون رو حساب کنم دیگه. خب محاسبه A وارون A وارون استار و همینطور بی استار هم احتیاج داریم دیگه و بی استار.
ای وارون بذارید خیلی همین دقیق و همینجوری ابتدایی بریم جلو. ای وارون از h منهای 1 تعریف میشد به h1 0. ای وارون استار باید تعریفش از دوگان این به دوگان این یکی دیگه که میشه h منهای 1 و چون اینا فضای هیلبرتن باز کماکانی میره به h1 0. خب این h1 0 رو با عنوان دوگان h منهای 1 بهش نگاه کنیم. یه جوری یک ریختش کردم در حقیقت یه جوری یک ریختش کردم با h1 0 به عنوان فضای هیلبرت. خب و این رابطه‌ای که باید برقرار باشه اینجوریه که ای وارون استار یه مثلا حالا یوی توی h منهای 1 اثرش این میره توی این فضا یا توی h1 0 اثر یه فانکشنی مثلا یه وی روی این رو باید ببینم. این پیرینگ h این قراره که توی h1 0 باشه. این در واقع پیرینگ h منهای 1 و h1 0 این برابر با ای وارون v که این رو باید این ور میذاشتم از u اثرش روی این. اینم همینجور. خب این ای وارون v یعنی چی؟ اگر z رو بگیرم ای وارون v این معنیش اینه که منهای لاپلاس z شده v. تعریف ای وارون بود. خب پس این چیزی که اینجا دارم این پیرینگ یو ضربه در واقع z یا اون رابطه آخر این به من میگه یو و z دوگانی بین h منهای 1 و h1 0 مثل انتگرال یو زده. نه این برای ببخشید اصلا این رو داشته باشید این برعکس بیاد این رو هم اسمش رو بذارم y ببینم میخوام y چیه ای وارون استار v u بعد این رو حساب کنم چون y ناشناخته است برای من. خب اون موقع اثر v و y این برابر با در واقع منهای لاپلاس یعنی یه جورایی منهای لاپلاس z ضربه در y و اینجا اگر یک جزء به جزء بزنم یا حالا گرین و یه بار دیگه این کار رو تکرار کنم چون این بر میخوام یه چیزی بر حسب این z دیگه یه چیزی ضربه در z به دست بیارم. این دوگانی بین h منهای 1 h1 0 که رو z داره اثر میکنه. خب این برابر میشه با منهای لاپلاس y z و این مثل پیرینگ منهای لاپلاس y و z که z هم قراره باشه a منهای 1 v. خب این تساوی به من میگه که منهای لاپلاس y هم باید بشه u. خب پس اینجا خیلی جا نداریم این دیگه صفحه بعد بخوام بنویسم عملا بهتون میگه که ای وارون استار همون ای وارونه چیزی نیست جز ای وارون. خب پس در حقیقت این بهتون میگه که چی منهای لاپلاس y مساوی u باید باشه یا به عبارتی همون y همون چیزی نیست جز ای وارون u. پس نتیجهش اینه که یه جوری ای وارون همون یه عملگر خود الحاقه به اصطلاح که اینو البته
توی پی دی اینا میدونیم دیگه، یعنی عملا ادجوینت لاپلاسیان همیشه لاپلاسیان به عنوان یا لاپلاس وارون رو به عنوان یک عملگر خود الحاق میشناسیم دیگه. خب بی رو هم همینطور باید حساب کنیم. حالا محاسبه بی استار، بی از کجا به کجا تعریف کردیم؟ بی رو تعریف کردیم از L2 به H منهای 1 دیگه، درسته؟ پس بی استار از H1 صفر که دوگان این خواهد بود به L2 تعریف میشه. L2 هم یعنی دوگان L2 هم چون میشه L2 پریم هم با L2 یکی شده دیگه. خب حالا خاصیتی که باید داشته باشه اینه که B اثرش مثلا روی U به عنوان یه عضوی رو H منهای 1 مثلا روی یک Y تو H1 صفر اینجوری اثر باید بکنه که این برابر با B استار Y، در واقع این بر مثل ضرب داخلی میشه دیگه، U و B استار Y ضرب داخلیش، یعنی L2 که هم ضرب داخلیش میشه. خب این بنویسیم الان چیزی که مجهول ناشناسه برامون بی استار وای دیگه، بی یو که هست همون بتا یو وای دیگه. پس این سمت چپ هستش بتا یو وای. خب و این خیلی راحت یو رو مثل اینی که شما ضرب کرده باشید یو رو در بتا وای. پس این بهتون میگه که بی استار وای باید بشه بتا وای و اینم یه جوری همون مثل خود بی شد دیگه، بی هم همین کار بتا ضرب میکرد در بتا دیگه، اینم مثل بتا وای. خب البته بی دامنش L2 اینجا دامنش کوچیک‌تر میشه، به جای L2 H1 صفر دیگه. به هر حال انگار تهدید بی به H1 صفر شده دیگه، بی استار هستش تهدید بی به H1 صفر، دامنش تحت شد. خب با این مقدمه شرایط در واقع لازم بهینگیمون میشه چی؟ یه بار دیگه اینجا نگاه کنیم و بیایم معادلش ببینیم چی میشه. میگه شما یک اپراتور، حالا همین این رو نگاه کنیم بشه، یک ضریب الحاقی بسازید A استار، یا حالا P باید بشه A استار وارون روند وای جی. پس من روند وای جی هم قبلش حساب کنم، همینطور روند یو جی، این دوتا هم یادم رفت حساب کنم ولی ساده است. ببینید جی رو تعریف کرده بودیم این که نسبت به وای که مشتق میگیرید میشه همون وای منهای وای اومگا، این چون توان 2 داره، اینم که یوه که خود یو میشه. این رو هم در ذهن اگر داشته باشیم که روند وای جی هستش وای منهای وای اومگا و روند یو جی هم هستش یو لامدا یو. خب متغیر پی مون پس شد عملا A استار وارون، یا حالا A استار پی گفتیم مثلا میشه روند وای جی، یا در واقع مثلا میگه که این پی باید بشه وارون این یکی دیگه. خب پی اگر باشه مثلا A وارون استار روند وای جی، این معنیش چیه؟ معنیش اینه که این همون A استار وارون همون خود A وارونه دیگه. معنیش اینه که لاپلاس منهای لاپلاس پی باید بشه روند وای جی. و در ضمن پی از تو چه فضایی دارید انتخاب میکنید؟ پی رو از تو، ببینید فضای زدتون شد چی؟ H منهای 1. پی از تو چه فضایی می اومد؟ از فضای دوال زد. پس پی باید از تو H1 صفر بیاد. و در ضمن چون پی این عضو H1 صفره، برای همین من باندری کاندیشن پی دی مو میگم پی مساوی صفر روی مرز. این میشه در حقیقت معادله الحاقی ما.
خب یه معادلم که خود همون معادله سیستمتون بود که اون زیاد کاری نداره، همون منهای لاپلاس وای مساوی بتا یو. و شرط سوم مهم بود. شرط سوم یه بار دیگه ببینیم، بی استار پی به اضافه روند یو جی، این حالا یا این یکی رو نگاه کنیم اثرش روی یو منهای یو بار مثبت همه جا. خب بی استار پی که همون شد بتا ضربه در پی، پس اینم که شد لاندا یو. پس در حقیقت بهتون میگه که شرط آخرتونم بهتون میده حالا بی استار پی به اضافه روند یو جی این هستش بتا پی به اضافه لاندا یو، این توی دوال فیزیبل کون یو بار استاره، یا به طور معادل اینکه مثبت بشه به ازای هر یویی که توی اون مجموعه شدنیتون. خب این یک مثالی در واقع از همین کاربرد آنچه گفتیم. همین رو اگر من حالا این تئوری رو نخوام حفظ داشته باشم، اصولا با این روش لاگرانژیان خیلی ساده همه این چیزا قابل محاسبه است و ارزشش اینه که وقتی به غیر خطی میریم حداقل با روش لاگرانژیان به شما میگه که چی باید پیدا کنید، یعنی حداقل اون مسئله سیستم بهینگی رو میتونید حدس بزنید که چیه. خب با روش لاگرانژیان وقتی میخواید کار کنید چی کار میکنیم؟ ببینید من باید یک لاگرانژیان تعریف کنم که میگه که ال وای و یو و پی این باید بشه جی وای و یو منهای در واقع پی روی اون رابطه آوای منهای بی یو دیگه که گفتیم. آوای منهای بی یو میشه منهای لاپلاس وای منهای بتا یو. فقط پی از کجا میاد؟ همونطور که گفتیم پی از h1 میاد، یعنی لاگرانژیانتون از h1 ضرب در L2 ضرب در h1 به R تعریف میشه. دوباره خیلی ساده واضحه که مشتق در واقع PL همون معادله سیستم رو بهتون میده، میگه منهای لاپلاس وای باید بشه بتا یو دیگه، خیلی نمی‌نویسیمش. معادله این نسبت به وای معادله الحاقی رو بهتون میده که روند وای جی اینجا بهتره اینجوری بنویسم یه ذره، با اینکه حالا خیلی بخوام یه ذره محاسبهش ساده تر کنم، این با اثرش رو روی یک بردار زد نگاه کنم دیگه. این روند وای به عنوان یک چیزی بین h منهای 1 و h1 این رو وقتی میخوام نگاه کنم این میشه در حقیقت انتگرال، حالا مشتق بگیرید نسبت به وای در راستای، یعنی میگه بهتون روند وای جی ضرب در زد این یه منها داره دیگه. آره بذارید معذرت میخوام، من بهتر بود قبلش این رو باز میکردم بعد این محاسبه رو مینوشتم، ساده تر میشد فهمید. اینو یه ذره بیارم پایین، من با عرض معذرت یه خط اینجا اضافه کنم. ببین جی مقدارش رو به جاش بذارم وای منهای وای اومگا به توان 2، اینم بود لاندا دوم یو 2. این چیزی که اینجا داریم حالا این منهایی که میشه به اضافه همه اینا میشه، پس این یکی رو گرین بزنید با تا اینجا که وای توی h1 شرط مرزی ندارید بهتون میگه میشه چی؟ منهای بکنم، آره این منهاش نگه دارم، این منهای بتا پیو درسته، این
رابطه رو خواهم داشت. فقط مطمئن شم علامتی رو اشتباه نکردم. نه درسته. خب این رو که میخواید الان اینجا از این نسبت به وای مشتق بگیرید در راستای زد، این خیلی ساده بهتون این رو میده. این میگه که هستش وای منهای وای اومگا ضرب در زد به اضافه اینجا هم چون خطی نسبت به وای منهای گرادیان پی دات گرادیان زد دی ایکس و چون این باید به ازای هر زدی، یعنی خود این چون باید صفر باشه، این باید به ازای هر زدی صفر باشه. و اینجا اگر شما در واقع دوباره قضیه گرین رو استفاده کنید، این بهتون میده وای منهای وای اومگا به اضافه لاپلاس پی، این کلش ضرب در زد باید صفر باشه و این نتیجهش اینه که منهای لاپلاس پی هستش وای منهای وای اومگا که این دقیقا همین معادله الحاقیه که اینجا به دست آوردیم. و عملا شرط مرزی پی مساوی صفر رو هم که خب از فضاتون دارید و شرط مرزی پی مساوی صفر اینجا هم به کارتون میاد. وقتی شما دوباره اینجا میخواید از این یک گرین بزنید برسید به لاپلاس پی، یه ترم نه کجا میاد؟ توی این یکی فکر کنم، آره تو اینجا میاد، معذرت میخوام اینجا نه، اینجا که میخوام پی منهای لاپلاس وای رو گرین بزنم بنویسم گرادیان پی دات گرادیان وای، اینجا احتیاج دارم که پی رو مرز صفر باشه، یعنی یه ترم مرزی به من میده اینجا. خب و به همین ترتیب همون رابطه مشتق یو هم همون شبیه قبل دیگه، این هم دیگه یو به جای اینکه صفر باشه باید بگم توی اثرش روی یو منهای یو بار مثبت به ازای هر یو. این سه تا شرط رو داریم. خب حالا در حالت خاصی که مجموعه شدنیتون که اصولا تو اکثر مسائل مجموعه شدنی رو اینجوری تعریف میکنیم، میگیریم یو آیی که یو در واقع نقطه به نقطه بین دو تا مقدار تابع مشخص قرار بگیره، یه جوری قید نامساوی روی فانکشن یو داریم میذاریم. خب توی این حالت شما این شرط آخر رو میخوایم ببینیم که حالا این شرط یا معادلش همین چیزی که اینجا گفتیم، کجا گفتیم؟ اینجاست. این شرط یا معادلش که این میشه چه معنی میتونه برامون داشته باشه؟ من اگر در واقع حالا قدم اول بیام این چیز رو میخوام اینو محاسبه کنم، بعد حالا با روش‌های مختلف اینو میتونیم نگاه کنیم بهش. علتی که حالا اینو حساب میکنم حقیقتش شاید با روش‌های دیگه این ساده تر بشه دید اون شرط چیه، ولی توی مثال هایی که ممکنه که مجموعه شدنی شما محدب نباشه دیگه این قید رو ندارید، هرچند تو اکثر مسائل به هر حال شما شرط محدب رو دارید. خب ولی اگر توی یک مثالی نداشتید دیگه این رو نمیتونید بگید، ناچارن باید با این قیدی که با این کار میکنه استفاده کنید. یا توی مثالهای دیگه ممکنه که به هر حال آره دیگه میخوام که این پیچیدگی‌هایی که خواهد داشت با این ساده محاسبه این خیلی اینفورمیشن بیشتری بهتون میده تا اون یکی، ولی توی این مثال شاید کار کردن با همون نامساوی ساده تر باشه، ولی حالا به هر حال اون دستگرمی بعد نیست که فیزیبل کون، یعنی دوگان فیزیبل کون رو اینجا بیام نگاه کنیم چی. ببینید دوگان فیزیبل کون شما طبق تعریف چی بود؟ بس من یک این اولا این زیر مجموعه L2 اگر بگیرم اینو،
این باز خودش دوگانتون هم زیر مجموعه L2 میشه، یعنی قراره که بیفته تو دوگان فضای یوتون دیگه. این قراره که توی یو پریم باشه. خب چه چیزایی خواهند بود؟ پس این که این هستش L2. وی آی هست توی فیزیبل کون طبق تعریفش، دوگان فیزیبل کون هست به شرط اینکه اثر وی که میشه ضرب داخلیش با یو آی که توی فیزیبل کون یو بار هستن این مثبت باشه به ازای هر یویی که توی فیزیبل کون یو بار. فیزیبل کون هم یعنی راست گفتیم راستاهای شدن، یعنی شما تو اون راستا حرکت میکنید میافتید توی این مجموعه. و اینم یعنی اینکه یو بار به اضافه اپسیلون یو توی مجموعه شدنیه برای اپسیلون های کوچکتر از یک تتایی. خب اینم ضرب داخلیه. من برای اینکه اینو خوب بشناسم دو تا مجموعه تعریف میکنم، خیلی شبیه حالت دیسکریت در واقع تعبیرش، به معنای اگر یادتون بیاد جلسات اولیه قیدای به اصطلاح اکتیو رو تعریف کردیم، اون جایی که دقیقاً به شما تساوی میده. یعنی شما این مسئله رو میتونید دیسکریت کنید، به عنوان یه وکتور به یو نگاه کنید، مثلا یه پایه‌ای بگیرید برای فضای L2 اومگا، بعد یو رو تو اون پایه بنویسید و عملا معنی اینی که یه برداری دارید حالا به طول n که این برداره قراره که تک به تک تو هر کجا کوچیک‌تر از این باشه. حالا اون پایه باید البته پایه خوبی باشه که نامساوی نقطه‌ای بهتون بده، یعنی مثلا پایه‌تون اینجوری باشه که توی یه مربعی، مثلا اگر ناحیه‌تون صفحه هست، اومگاتون یه زیر مجموعه صفحه هست، توی مربعای که بقیه جاها صفر، مثلا یه همچین پایه‌ای اگه برای اومگا بگیرید اینو میتونید دیسکریت کنید. اون موقع این دیسکریت شده این رو به عنوان یک بردار نامساوی برداری نگاه کنید که حالا تو اون قسمتایی که روش عددی میگیم دوباره راجع به این من بحث خواهم کرد، ولی که حالا فعلا به همین صورت نگاه کنیم بهش. این حالت تساوی رو من به اینا میگم قیدای فعالم، برای این تعریفش میکنم آ مثبت رو مجموعه x های تو اومگا که یو بار x باشه دقیقاً یو آی x و آ منفی، اینا رو بهش میگیم مجموعه های فعال. آ منفی رو هم تعریف کنم x هایی که یو بار x بشه یو بی x. خب بعد یه ادعام اینه که یه چیزی توی اینجاست به شرط اینکه روی این مثبت باشه و روی این منفی باشه و بقیه جاها به اصطلاح صفر باشه. پس این ادعا اینه که وی عضو فیزیبل کون یو بار استاره اگر و تنها اگر ساپورت وی توی ای بار اجتماعی با ای منفیه، فکر کنم البته بستارم باید بگیرم، و وی مثبت روی ای مثبت، وی منفی روی ای منفی. خب چرا این باید درست باشه؟ ببینید شما من یک راستایی یه چیزی رو بگیرید، یه اگر اینا اندازه صفر باشن که خب اصلا بحثی نداره، هیچ چیزی نداره. خب اگر که نه، اول بذاریم که بگم ساپورتش تو اینه. یه چیزی بگیرید که توی خارج اینجا ساپورتش مثلا یه فانکشن فای بگیرید، خب ابتدا تابع اصلا تابع همواره، مثلا سی اومگا به گونه‌ای بگیرید، پیوستن باشه کافیه، حالا من دیگه خیلی زیادی هموارش کنم.
که ساپورتش توی خارج چیز باشه، A بستار منهای A اومگا باشه. اینجا باشه. خب اگر این کار رو بکنید، چون کماکان از این مجموعه ها فاصله دارید، اینا فاصله دارید، شما خیلی ساده میتونید ببینید که یک تتای خیلی کوچیکی هست، چون اینم پیوسته هست، یک کرانی داره دیگه، که کماکان شما جمع کنید. نه این باید، معذرت میخوام، باید یه جا دیگه میگرفتم، چون این هنوز توجیه نمیشه. ممکنه که با یک مضربی از فی جمع کنم، چون نمیدونم یو بار پیوسته است، میدونم فقط تو L2. خب باید با عرض معذرت اینو اینجوری بگیرید، به جایی که اینجا بگیرم تو اینجا بگیرید. ساپورتش جایی باشه که یو آی به اضافه تتا، یو بار بزرگتر از یو آی به اضافه تتا است و کوچکتر از یو بی به اضافه تتا. خب یو بی منهای تتا. الان چون فی پیوسته است، یک کران مثلا نرم امی داره، حالا یه ال بی نهایت هم بود کافیه. بعد شما اگه تتا برابر فی رو با یو بار جمع کنید، کماکان توی این مجموعه خواهید موند و این رابطه به ازای هر اپسیلون کمتر از تتا برقراره. پس اینجا این به من میگه که یو بار به اضافه اپسیلون فی عضو مجموعه شدنیه. این اپسیلون هم شبیه شدن عضو شد، اپسیلون به ازای هر اپسیلون کوچکتر از تتا. خب و این نتیجهش اینه که فای خودش توی راستای شدنی یو بار. وقتی فای یک راستای شدنی هست، وی اثرش روی فای باید مثبت باشه. ضرب داخلی انتگرال وی فای باید مثبت باشه. حالا دقت کنید فای هیچ قیدی نداره، فقط میگه ساپورتش اونجا بیفته، توی این مجموعه بیفته. خب خود فای رو بگیرید، به جای فای میتونید بذارید منهای فای، یعنی هم باید وی فای مثبت بشه هم وی منهای فای مثبت بشه و این داره بهتون میگه پس وی باید تو اینجا صفر باشه. خب چون فای دلخواست، پس وی مساوی صفر در مجموعه یو آی به اضافه تتا توی این مجموعه. و خب چون الان تتا هم چون دلخواه گرفتم، این به ازای هر تتای مثبت دلخواه. خب نتیجه نهاییش اینه که وی مساوی صفر داخل این مجموعه در واقع یو آ اکیدن یو ایکس بزرگتر از این دیگه، که این در حقیقت میشه همون چیزی که گفتیم، یعنی بستار این رو آره. البته اینجا نمیدونم حالا این واقعا آره دیگه درست میشه دیگه، پس وی تو مکملش میفته دیگه، چون یو هم برای بین ایناست دقیقاً. اوکی ساپورتش پس ببین جاهایی وی میتونه مثبت باشه که یو یا مساوی یو آ باشه یا یو مساوی یو بی باشه، که همون شد ای مثبت اجتماعش با ای منفی. البته بستار اینه، این میگه توی اینجا هست، ولی خب چون ساپورته باید از اینا بستاره پس میشه بس. خب پس ساپورت وی غالبا توی این بستاره هست. اینکه چرا روی این مثبت میشه، الان ببین
برای اینکه یه چیزی رو بگیرم که روی یعنی تاب البته یو آ رو باید یه قیدی میذاشتم که یو آ از یو بی فاصله داشته باشه اکیدن. این شرط هم باید میذاشتیم، مثلا یو بی منهای یو آ از یک چیزی بزرگتر باشه، مثلا از یه دلتایی فاصله داشته باشه که این دوتا مجموع هم دیگر رو تاچ نکنن. اون وگرنه اون جاها اگر یه جاهایی اینا صفر بشن بهتون میگه یو به طور یکتا تعیین میشه و عملا شما هیچ انتخابی ندارید دیگه و واقعا ما این دوست نداریم. اون حالتهای خیلی بدی هست برامون. اگر این قیدو داشته باشم الان من میتونم یک فانکشنی بگیرم که رو همسایگی این هر علامتش اگر مثبت باشه، خب اون موقع یو بار که باهاش جمع بشه میره تو. پس حالا اکنون نگاشت چیز تابع مثبت فی رو به گونه ای انتخاب کنید که ساپورتش بیفته خارج در واقع A منفی مثلا. خب موقع یو بار چون فی از یو منفی یه ذره باید این ورتر باشه، این برای همین اون دلتا رو گرفتم، بهتره بگم روی این بیفته، دوباره روی جاهایی بیفته که یو ایکس کوچکتر از یو بی منهای دلتاست. خب این دوباره یو بار به اضافه اپسیلون فی داخل مجموعه شدنی است. به این دقت کنید فی مثبته، برای این روی مجموعه اکتیو مثبتتون مشکلی نداره، میتونه یعنی کماکان اینو مقدار یو بار رو بزرگتر میکنه و کماکان توی مجموعه هستی. اینه به ازای اپسیلون، هر اپسیلون مثبت کوچکتر از دلتا. خب و این در نتیجه بهتون میگه که وی فای باید، پس این بهتون میگه فای توی مجموعه فیزیبل کونتونه و انتگرال این باید مثبت باشه. خب الان انتگرال این بخواد مثبت باشه انتگرال اینجوری بذارم، این مثبت، این انتگرال هم میشه در واقع انتگرال روی ساپورت فی. نه ببخشید اینو اصلا بیخیال اینو اینجوری بگید، اصلا به جای اینکه ساپورتش رو چیز بگیرم یه تابع دلخواه بگیرید، این رو اینجوری بگیرم، اینو ضرب میکنم در کاراکتریستیک فانکشن تابع مشخصه مجموعه A مثبت. خب این تابع یعنی تابعی که روی A مثبت یک، بقیه جاها صفر دیگه. خب این به من میگه که فی ضربه در کاراکتریستیک فانکشن A مثبت این توه و این در واقع اینو به ما میده و این مثل اینی که انتگرالتون رو A مثبت فقط بگیرید و این چون فی الان یه تابع مثبتیه و این داره میگه به ازای هر فی دلخواهی که مثبت باشه این اتفاق میفته، وی نباید جایی منفی باشه. این فرض کنید وی جایی منفی شده باشه توی مجموعه‌ای، شما فی رو بگیرید یه چیزی که تو اون مجموعه وی اون جایی که منفیه فقط مثبت بشه، خارجش صفر باشه. یا این رو بهتر بود تهدیدش کنیم به جای A مثبت، آره بگیرمش مجموعه مثلا B که B زیر مجموعه A مثبت. این دیگه خیلی دقیق تر شد، آره اینجوری بهتر. یک
خب الان مثلا بی رو بگیرید جایی که وی منفیه. خب اگر بی باشه مثلا جاهایی که وی منفیه، این تناقض ایجاد میکنه براتون دیگه. این باید منفی باشه ولی که این باید مثبت باشه که نشان میدهد بی باید بی مجموعه اندازه صفر باشه. یه تابع منفی دارید که انتگرالش مثبت شده، مثل این مجموعهتون که دارید انتگرال میگیرید روش اندازه صفر دیگه. خب و این به عبارتی داره بهتون میگه که وی پس باید مثبت باشه روی در واقع A مثبت. همینطور به طور مشابه روی A منفی هم همینطور داستانی. خب ببخشید خیلی طول کشید این تیکه. پس من دوال فیزیبل، یعنی در واقع دوال فیزیبل کون یو بار رو تونستم پیدا کنم. خب شرط لازممون چی بود؟ شرط لازممون بود که مشتق ال نسبت به یو، لاگرانژیان به نسبت به یو یا لامدا یو به اضافه بتا پی توی این مجموعه بیفته. پس در حقیقت جمع‌بندی شرط لازم لامدا یو به اضافه بتا پی توی فیزیبل کون، این دوگان فیزیبل کون یو بار معادل است با اینکه لامدای یو به اضافه بتا پی مثبت در A مثبت که جاهایی بود که یو بار میشه یو ای و منفی جاهایی که A بار هستش روی A منفی که یو بار هستش یو بی. خب بقیه جاها هم صفر دیگه. این چرا همه رو این پیه چرا یو نمیشه؟ و در بقیه جاها این مساوی صفر. خب این سه تا شرط رو داریم. خب این چی به من میگه؟ به یه جا میگه که جاهایی که این حداقل حالت صفر مشترک بین هر سه تا ایناست، خیلی نتیجه‌ای بهتون نمیده، ولی جایی که اکیداً مثبت باشه بهتون میگه یو کنترلتون باید چی باشه. اینا البته همه یو بارن دیگه. خب پس نتیجهش اینه که یو بار x مساوی با یو آی ایکس اگر لامدا یو بار به اضافه بتا پی اکیداً مثبت باشه و این مساوی با یو بی ایکس اگر لامدا یو بار به اضافه بتا پی اکیداً منفی باشه. و توی حالت مساوی صفر هرچند به ظاهر نباید به شما چیزی بده ولی داره میده. خب حالت هرچند حالت لامدا یو بار به اضافه یعنی x در واقع دیگه، اینا همه تو نقطه x هن دیگه، بتا هم که یه تابع از x بود. خب هرچند در حالت لامدا یو بار x به اضافه بتا x پی x مساوی صفر اطلاعی رابطه بالا در واقع اطلاعاتی نمیدهد، ولی خود همین رابطه که یو بار باید برابر باشه با منهای بتا پی، حالا بتا ایکس پی ایکس تقسیم بر لامدا.
که فعل واقع البته خب یه سوالی مطرح میشه که از کجا ما بدونیم این توی مجموعه شدنیمونه، یعنی بین یو آ و یو بی قرار داره. عملا یعنی شرط لازم، این چون شرط لازمه میگه که حتما باید این اتفاق بیفته اگه قراره که این صفر باشه، وگرنه یکی از این حالتها باید اتفاق بیفته دیگه. خب